درود و سلام هموطنان عزیز، دوستان ارجمند، بینندگان گرامی. میخواستم امروز جناب امامعلی رحمانوف را به مناسبت زادروزشان که به 66 سالگی میرسند ایشان را تبریک گویم. و جناب امامعلی رحمانوف، من شما را با 66 سالگیتان که به سن 66 رسیدید تبریک میگویم و به شما پیش از همه سلامتی، یعنی چشمان بینا، گوشهای شنوا خواهانم و به شما نیز از درگاه خداوند انصاف، عدالت، ناموس، وجدان اینها را هم خواهانم، چون خداوند برای شما نه چشم بینا داده است و نه گوش شنوا و نه انصاف، نه جوانمردی و نه درک احساس انسانیت. به این خاطر من از خداوند به شما دعا میکنم که شما را خداوند این نعمت ها را ارزانی گرداند و به شما نصیب گرداند. جناب امامعلی رحمانوف در صحبت هایشان همیشه ذکر میکنند از زیردستایشان که شما یک مراتبه عکس هایی که پیش از تعیین نمودنتان به این یا آن وظیفه تعیین کردم، به حاضر در عکسان یک دفعه گیرید و با عکسی پیشترتان مقایسه کنید که یعنی شما را من از کدام آغلها، از کدام گوسپندخانه ها بیرون آوردم و شما امروز در قصرها زندگی دارید. من به جناب رحمانوف همین گفته هایش را پیشنهاد میکنم که شما در کدام شرایط زندگی داشتید و فرزندانتان چگونه زندگی داشتند و شما حتی امکانیتی برای خود خریداری نمودن یک کاستیوم بروک را نداشتید. من شما را خوب میشناسم. اگر بسیار جوانها به کارنمایی های شما شناس نباشند، من پره با کارنمایی های شما که در هیئت جاسوسی دیگر کشور همچون اگنت شده فعالیت میکردید، من این را خوب میدانم. یکی از سبب های شما رو به قدرت رساندن صداقت شما با همان کشوری که شما صادقانه جاسوسی میکردید بر همان بود. شما هیچ کسی نبودید. شما را آوردن در گروه های جنایی وارد نمودن و شما با کمک گروه های جنایی که آن دوره با امکانیت های دیگر کشورها ساخته شده بودند و شما را وارد نمودند و شما آغاز کردید به سپارش خواجگان خارجیتان که در واقعیت شما خواجه خارجی داشتید در آن دوره ها و تنگ و توپ آنها را گرفته به سر این ملت لشکر کشیدید. آنها هم اسکران تاجیک نبودند، اسکران دیگر کشور بودند که شما را هم حمایت میکردند و هم ملت را میکشتند. وقتی شما به 16ام سیسه شورا عالی رفتید در خوجند، حتی یک کاستیوم بروکی نداشتید. از کلاب برای شما رفتن از بدن یک کاستیوم یک معلم را آوردن در شما پوشانیدن و شما را بردن. آن کاستیومی که شما در آنجا برآمد کردید کاستیوم شما نبود. شما از روز اول دزد بودید. بعداً شما سال 1992 که با فشار و زورآوری با یراق اصلیه و با پشتیبانی کشورهایی که میخواستند در این ملت را به خاک و خون کشند و شما را سرلشکر خود قرار دادند، چون شما بودید که به همه شرط و شرایط آنها راضی نبودید. اگر
ما به اینتروی اسکندرف نظر کنیم، در آنجا شرط و شرایط ها را برای شخصی که رهبریت کشور را به دست می گرفت پیشنهاد شده بود و شما تنها ناجوانمردی شما، بی‌غیرتی و بی‌شرفی شما بود که به شرط شرایط آنها راضی شدید، به کشتن تاجیکان شروع کردید. چرا من میگم به کشتن تاجیکان؟ چون که شما از ملت ما نیستید. و اگر شما از ملت ما باشید، مرحمت از عمک‌هایتان که حالا در قید حیات هستند، چرا از آنها کسی سخن نمیگوید؟ چرا آنها را برده پنهان کرده اید؟ و اگر عمک‌های شما را ژورنالیستان با غیرت و با جسوری ما توانند آشکار کنند، مردم میدانند شما کی هستید، ریشه های شما از کجا است. و اگر مردم تاجیک، ژورنالیستان تاجیک کوشش کنند بر ریشه های شما کاوند، ریشه های شما را مییابند که شما کی هستید. شما با تاجیک کوشش شروع کردید از سال 1992 به خاطر قدرت، به خاطر وظیفه شده. اگر شما وظیفه نمیخواستید، اگر شما به خاطر قدرت این ملت را نکشتید، جنگ را آغاز نکردید، پس چرا 26 سال است سر قدرت هستید و میخواهید که با این قدرت را میراثی به فرزندانتان گذارید؟ یعنی شما تشنه قدرت بودید، تشنه خون تاجیکان، و تا امروز تاجیکان را میکشید. البته شاید سخنان من دردناک باشد برای جناب امامعلی رحمان و اطرافیانش که از امکانیت های او استفاده میبرند و از جیب مردم دزدی میکنند و در جیب ها سوار میشوند. از فرش در عرش رسیدند، کسی نبودند و امروز میلیون ها دلار در جیبشان و در قصرها زندگی میکنند. همانها را از آغل ها کشیده برآوردید. البته این سخنها برای آنها نمیفورد، چون آنها به تعریف عادت کردند. ولی حقیقت این است که شما طول 26 سال این ملت را کشتید، تاجیکان را کشتید، بهترین فرزندان این ملت را زندان کردید، بهترین فرزندان این ملت را کشتید، دانشمندان این کشور را در بدر و بیچاره کردید. ما دور نمیرویم. حادثه ای که امروز در وسایل اخبار عامه در شبکه‌های اجتماعی چرخ میزند، این حیاتی یک شخصی با آرون ناموس تاجیک هاشم گدا است که در کوچه های دوشنبه برای گذراندن روزگارش با کتاب فروشی مشغول است. و شما با میلیون ها دلار تئاتر میسازید در حالی که هنرمندان این کشور خوار و بیچاره هستند برای خاکپاشی چشم مردم. خیانت هایی که شما در 26 سال برای این ملت کردید شاید چنگیز نکرده بود. هیچ یک انسان به مثل شما و اطرافیان و خانواده شما برای این ملت و دولت خیانت نکردگی است و شما در تاریخ همچون یک خائن، یک جنایتکار و یک بدبخت، یک خونخوار خواهید ماند و این ملت شما را در تاریخ بها خواهد داد. ما خوب میدانیم که شما چگونه تروریسم بین المللی را دستگیری میکردید، چگونه جماعت انصار الله از جانب شما دستگیری میشد و چگونه جمعه نمنگانی را هم شما دستگیری کردید. سال 1992 با یراق اسلحه تامین نمودید، به ازبکستان سفربر نمودید و این موضوع های دیگر است. البته من اینها را در برآمدهای دیگر هم میگویم که شما چگونه با تروریسم بین المللی
در رفتی 26 سال کمک کردید و از اینها چی سودی میخواستید؟ من در علاهیده برنامه هایم میگویم چگونه بلاگذاری کردید و به کدام هدف بود. بیشتری آن جنایت هایی که صادر کردید همه مردم این را دیده ایستادند و اطرافیانتان، نزدیکانتان، خانوادهتان چگونه مالی مردم را غارت میکنید، تجارتی مردم را میگیرید. این از کارنمایی های شما است و امروز میگوید که من برای مردم صلح آوردم. نه، اگر شما نمی بودید من باوری داشتم که جنگ شهروندی در همان شورای 16 به انجام می رسید، ولی شما بودید که آن را اوج دادید، چون خواجگان خارجیتان به شما سپارش داده بودند. من با شما عمری دراز میخواهم جناب علی رحمانوف. خدا برای شما 100 ساله عمر دهد و این 100 سال را در زندان گذرانید و 100 سال شما را مردم یک تلویزیونی مخصوص شود که در همان جایی که اتاق شما زندانی میشوید مردم از آنجا شما را نگاه کند که شما چگونه در زندان روزتان را میگذرانید. چون بعد از رفتن شما مردم باز جنایت های دیگری شما را هم خواهد دید. این همه عنوان دادن، پیشوا دادن، پسوا دادن و اساسگذاری صلح و وحدت دادن به خاطر چی است؟ به خاطر آن هست که شما جنایت های قبلی کردید، میخواهید که با این راه آنها را روی پوش کنید. البته ولی مردم میبینند، دیدن و با شما دیگر هیچ کس باور نخواهد کرد. من برای شما عنوان تاجیک کش را از این روز اعتبارا میدهم. شما در تاریخ تاجیک همچون تاجیک کش یک عنوان خواهید داشت و عنوانهای دیگرتان اساسگذار جنگ و بدبختی، اساسگذار خونریزی ها، اساسگذار بدبختی ها، اساسگذار قشاقی ها شما هستید. اساسگذار تمامی مهاجرتی که امروز مردم در خواری و زاری و ذلت قرار دارند این شما هستید. اساسگذار اشکی مادرانی که امروز تابوت فرزندهایشان را در میدانهای هوایی قبول میکنند و با جگری خونالود به خانه های خود میبرند تابوت ها را. شما هستید جنابی رحمانوف. شما اساسگذار این بدبختی ها، این اشک های مادران هستید. اساسگذاری صدها بدبختی هایی که امروز عائله های تاجیک با آن روبرو می شوند. اساسگذار گرسنگی، اساسگذار قشاقی، اساسگذار تمامی روز سیاهی مردم شما و خاندانتان هستید. شما به خاطر منفعت شخصی خودتان صدها هزارها تجار زندانی کردید و 10,000 تجارها از این کشور رفتن. ما دور نمیریم. چند روز پیش شرکت امید 88 را دامادت شمس الله صاحبov از خود کرد و دیگر دخترانت به مثل سرنچی به مثل با تجارت دیگرها لغت کردن و از خود کردن این همه تجارت ها را. و شما باعث کردید که اقتصاد کشور فلج گردد. شما باعث کردید که سطح معارف پایان رود. شما باعث کردید که تمامی کشور در کروپسیا، در فساد غوطه زند. چون سرچشمه فساد و همه بدبختی ها خود جناب رحمانوف است. شما نباشید همه اینها از بین می رود. شما نباشید راه ها به پول می شود. به داماد شما تعلق نمی گیرد. این همه جنایت ها، این همه خیانت ها را اگر ما حساب کنیم، ساعت ها اگر ما درباره شما جناب رحمانوف و عملکردهای شما صحبت کم است. شما
هیچ یک انسان به مثل شما در تاریخ این ملت خیانت نکرده است. من انسانی را ندیدم که به مثل جناب رحمانوف خیانتکار باشد. خداوند این ملت را از ظلم، از بدبختی های این خانواده کشدوم، اژدهار، خانواده حرامخوران آزاد گرداند. اگر همین خانواده از تاجیکستان در تاجیکستان نباشد، ملت تاجیک به این روزهای سخت، به این روزهای بدبختی روبرو نمی شود. من باور دارم که تمام بیشتر از 2 میلیون مهاجری که ما در خارج کشور در عذاب داریم، من باور دارم در مدتی 5 سال بعد از رفتن این خانواده همه همین مهاجرا برمیگردند، در وطن خود کار میکنند. دیگر پرزیدنت یک کشور آمد ما انگور باغ نمیبریم، ما زواد و فابریکه میبریم. ما به خاطری که دیگر چیزی نداریم میبریم انگور باغ، چیزی نداریم به نمایش گذاریم، پیش راهشان میکاشیم انگور و انار. این است بدبختی. این است بدبختی که ملت را به این حال آورده رسانده. همه پرزیدنت ها خندیدند بر رویتان، تمامی تحلیلگرا خندیدند بر رویتان که غیر از هر سال کدو و خربوز و تربوز دیگر چیزی برای پیشنهاد کردن ندارد. چون در دوام 26 سال فقط دوزیدید و غارت کردید، پر کردید صورت حسابای شخصی و فرزندان خودتان را. در غم ملت و دولت هیچگاه نبودید. از روز اول به خاطر کشتن و قتل و بیرحمی و بی‌شفقتی این مردم شروع کردید و تا امروز میخواهید که باز یک رستمکی بچه اوچه‌تان که نه سوادی کافی دارد و نه عقلی رسا، یک بنگی و هنگی را با سر قدرت گذارید، یا اون دختری دزد دیگرتان تا هنوزم از من قرضدار هستند، با اون دخترتان میخواهید گذارید، با اون را گذاشتید رهبری دستگاهتان. باز اون آزادهک شده است رهبری دستگاه. حکومت را به خانوادهتان تقسیم کردید، ساختید یک حکومت خانوادگی و بالای ملت سوار میشوید. اکو عکسای خودتان را گیرید و با گذشتهتان مقایسه کنید. کی بودید؟ چی بودید؟ و از حساب این ملت به کجا رسیدید؟ این قصرها و مثل نادیده ها قصر فقط ساختید. نادیده دید و همون شد. شما همان هستید. من دیگر برای اینجا صحبت ها زیاد هستند درباره اگر این جنایت ها، خیانت ها، ابلهی رحمانوف اگر صحبت کنیم سراپا کم است، کم است. ولی فکر میکنم امروز داشته بس است. جناب رحمانوف تبریکنامه ما را گرفتند و خدا کند که به این کور، به این کاری امام علی رحمانوف، به اطرافیان و کر و کورش که این دولت در دست کر و کوران قرار دارد، در دست وحشیان قرار دارد، خداوند با آنها عقلی رسا و چشم بینا بدهد که تا درد مردم را ببینند، مشکلات مردم را ببینند، به درد مردم رسیدگی کنند. آنها فقط در غم قصر و خانه های زیبای خودشان هستند. این موقع شخصی من بود، موقع یگام گروهی نبود، موقع یگام حرکت نبود، موقع تنها شخصی من بود و در همینجا صحبت رو با پایان میرسونیم. خدا نگهداری همه شما باشد.